شعاع چند کیلومتریم همه مصرف کننده مواد. کسایی که درگیر مواد مخدرن به صورت خیلی پیشرونده و خیلی شدید، اینا داستان اصلیشون اینه که یادشون رفته یک زندگی مثل انسانی وجود داره، ما میتونیم مثل انسان زندگی کنیم. شاید اصلا هیچ وقت به ما اون شکل درسته انتقال داده نشده، آموزش ندیدیم. شاید توی فضایی که بزرگ شدیم واقعا کسی نبوده که به ما بگه. هرچی رو تا الان گذروندیم خودمون یاد گرفتیم. من امروز اینجا هستم، از دردام دارم صحبت میکنم. چیزایی که دربارش حرف میزنم، ویدیو میسازم و سبکی که پیش گرفتم، اون چیزی که فهمیدم. الان یکی از چیزایی که توی داستان ما آدما هست وابسته شدن هست، که توی بعضیا که نه، اکثرا به صورت اعتیاد خودشون نشون میده. اعتیاد به یک وسیله خاصی، اعتیاد به یک مواد خاصی، اعتیاد به یک وضعیت خاصی زندگی کردن، اعتیاد به یک شخص خاصی که به صورت وابسته شدن، به صورت عادت خودشو نشون میده. عادت به اون شخص، عادت به اون وسیله، عادت مصرف کردن مواد مخدر. میدونی اینا همه از اونجای شروع میشه که یک خلایی در ما هست، احتمالاً یک خلایی در ما هست که اون خلای توسط اون وسیله، اون شخص، اون مواد، اون مکان خاصه، اون بازی خاص، اون هر چیزی که هست پر میشه. اون خلای پر میشه. و اون خلای چرا ایجاد شده؟ به خاطر اینکه ما خیلی وقتی که یادمون رفته. خیلی مثلا ببین کسایی که من تا شعاع چند کیلومتریم، توی ویدیوهای اولم گفتم توی شعاع چند کیلومتریم همه مصرف کننده مواد مخدر بودم. بابا، ننم، برادرم، خود من مصرف کردم. خیلیا هنوزم اطراف من هستن که دارن این کار رو انجام میدن. چیزی که من از همشون فهمیدم این که اینا فراموش کردن زندگی کردن رو. متوجهی؟ طرف هر چقدر اگه سواد داشته باشه، هر چقدر درس خونده باشه، وقتی اینا رو خیلی یار دیدم اینجوری، خیلی یار میبینم هنوز. تو اولین ویدیوهای خودم هم گفتم که هدف من اینه که تمام تجربه خودم رو از زندگی با کسایی که مصرف مواد مخدر داشتن بهتون بگم. ببینید خیلیاتون درگیر این هستید که بچه‌تون، شوهرتون، پسرتون، دختر دوست داشتنیتون، چه میدونم همسرتون درگیر نوعی مصرف مواد مخدر هستن، یا یک نوع اعتیاد یا یک نوع وابستگی هستن. خب و زندگی شما توسط رفتاری که اون آدم داره غیر قابل کنترل شده برای خودتون. رفتارهای شما نسبت به اون آدم غیر قابل کنترل شده. شما دوچار نوعی چالش شدی تو این مسیری که من چجوری میتونم با این پسرم، با این دخترم، با این کسی که در ارتباطم و دوستش دارم ارتباط بگیرم. میاید میگیرینش، میندازینش کمپ و نمیدونم جنگ و جدل هستید باهاشو، توی چه میدونم همش داستان دارید باهاش. متوجهی؟ میخوام اینو بهت بگم که شاید باور نشه، شاید خیلی بیرحمانه باشه، ولی الان کاری که خیلی‌ها انجام میدن و جواب میده اکثر اوقات، یعنی حداقل زودتر جواب میده، میان طرفو خانواده ها میان طرفو از خونه میندازن بیرون. خب این نوعی رها کردن اون شخصه به حال خودش، و حتی رها کردن تو خودت هم در واقع داری این مسئله رو رها میکنی. میدونم خیلی وقتا خیلی سخت این کار رو انجام دادن، ولی وقتی با کسایی که تجربه دارن توی این مسیر صحبت میکنی، میان بهت میگن طرفو، پسرت و دخترت، هر کی هست بنداز از خونه بیرون. میان بندازش از خونه بیرون.
یا بهت میگم ببرش کمپ. ولی من خودم تجربه‌مو اگر بخوام تو این مسیر بهتون میگم، کمپ بردن جواب نمیده، اما بیرون انداختن جواب میده. چون وقتی بیرونش میندازی، اون آدم، اون شخص، اون مسیری رو که باید طی کنه خیلی با سرعت بیشتری طی میکنه و زودتر به اون خط آخر، اون نقطه پایانی مسئله میتونه برسه. نقطه پایانی مسئله 2 تا حالت داره. ببینید نقطه پایانی که صحبتش میشه 2 تا حالت داره. اینا خیلی جزئیات این داستانه که میشه ساعت‌ها درباره‌اش صحبت کرد، اما میخوام بهتون درباره اون 2 تا نقطه در مصرف مواد مخدر یا چنین اعتیادهایی میگن زندان، تیمارستان، مرگ در نهایت این مسئله هست، که حقیقتی به نظر من زندان، تیمارستان، مرگ واقعا در رابطه با مواد مخدر مخصوصا یک حقیقته. یا اینکه میاد از شما درخواست کمک میکنه. یعنی این بهترین اتفاقی 2 تا حالت داره، یا زندان، تیمارستان، مرگ زودتر برای اون شخص اتفاق میفته توی اون مسیر که وقتی از خونه میندازینش بیرون، یا اینکه میاد از شما درخواست کمک میکنه و اون موقع است که شما میتونید با خیال خیلی بهتری، با حال خیلی بهتری بهش کمک کنید و باز هم نمیتونید دوباره وقتی که اومد حالا پاک شد و اومد خونه دوباره کنترلش کنید، دوباره نه، باید بازم رهاش کنید که مسیر خودش رو طی کنه. اینا رو گفتم که به این برسم که آقا کسایی که درگیر مواد مخدرن به صورت خیلی پیشرونده و خیلی شدید، اینا داستان اصلیشون اینه که یادشون رفته یک زندگی مثل انسانی وجود داره، ما میتونیم مثل انسان زندگی کنیم. طرف یادش رفته که من تحصیل کرده بودم، من دانشگاه رفتم، میدونی سالهای خیلی زیادی توی اون مسیر داره زندگی میکنه و تمام افکارش، تمام خلق و خوش، تمام رفتاراش با اون مسیر، با اون داستانش شکل گرفته و الان که وقتی میخواد بیاد دوباره این رو بذاره کنار، یه عالمه مبحث، یک عالمه کلمات صحبت کردنی دربارش هست که میشه، یه عالمه مسائل هست که میشه دربارش ساعتها حرف زد. فقط موقعی که یعنی اینجوری بهتون بگم، وقتی که تو از سمت خودت به عنوان پدر، مادر، هر کسی که هستی تصمیم میگیرید گوش طرف رو بگیری، ببری، بندازی مثلا توی کمپ که این آدم بیاد ترک کنه، ببین شاید تو فقط داری از بعد خودت نگاه میکنی که من میخوام این عزیز دل من مثلا پاک بشه و بیاد سالم زندگی کنه، اما یه عالم مسئله توی فکر و توی ذهن و توی کله اون آدم هستش که شما ازش خبر ندارید و هیچی دربارش نمیدونید، اما یه عالم ترس توی وجود اون آدم هست برای اینکه از اون فضای خودش بیاد بیرون و هیچ کس، هیچ احدی نمیتونه بهش کمک کنه جز خودش که تصمیم بگیره و بیاد از شما درخواست کمک کنه. پس این خیلی دوست داشتم کوتاه درباره این مسئله صحبت کنم که شما اینو یادتون نره. اون فراموش کرده که میتونه مثل انسان زندگی کنه، اون یادش رفته که میتونه زندگی خوبی داشته باشه و شما فقط هر از گاهی میتونید، اگر قراره که در کنار شما وایس زندگی کنه و همونطور به اون مسیر، یعنی اگر دلشو نداری که از خونه بندازیش بیرون، شما هیچ کاری نمیتونید براش انجام بدید، فقط میتونید هر چیزی که هست به صورت یادآوری و پیشنهادی، به صورت تیکه انداختن بیاید مثلا حالا یه چیزایی رو بهش یادآوری کنید که شاید یه دینگی توی ذهنش، یه چراغی توی ذهنش بخواد روشن بشه. اما شما حقیقتا نمیتونید. خود معتادان گمنام، انجمن معتادان گمنام یه دعایی دارن که آخر یه دعایی هست که خلیل جبران اگر اشتباه نکنم این رو گفته به صورت خداوند آرامشی عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم. واقعا شما نمیتونید به عنوان پدر، مادر یا سرپرست یا هر چیزی که یه رفیق اون
شخص رو تغییر بدید. شما فقط دارید به اصطلاح کار رو سخت‌تر میکنید، هم برای اون هم برای خودت. خب خیلی از این دفعات طرف خودش تصمیم گرفته از شما فرار کنه که احتمالاً تو همین دفعات یکم دوم سوم پیش میاد طرف از شما میترسه، طرف فرار میکنه از تو و دیگه اگر تو اون رفیق خود دیگه اون از تو میترسه و فکر میکنه که تو میخوای دوباره اذیتش کنی. اون توی ذهنش یه چنین چیزی میگذره احتمالاً. متوجهی؟ آرامشی عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم، شهامتی که تغییر دهم آنچه را که میتوانم. یعنی آقا به عنوان هر کسی که هستم در زندگی یک شخصی که داره مواد مخدر مصرف میکنه، من فقط میتونم رفتار خودم رو نسبت به این آدم عوض کنم. یعنی چی؟ یعنی فاصله بگیرم، یعنی رهاش کنم، یعنی بذارم به حال خودش باشه، چون اون یادش رفته و تو نمیتونی، تو فقط میتونی یادآوری کنی بهش، نمیتونی به زور بچپونی بهش. باید بذاری خودش به اون نقطه‌ای برسه، اون مسیر رو طی کنه، یا زندان، تیمارستان، مرگ، یا به اصطلاح میاد از شما درخواست کمک میکنه. و در آخر میگه که و دانشی که تفاوت بین آن دو را بدانم. دوستان ببین، خداوند آرامشی عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم، شهامتی که تغییر دهم آنچه را که میتوانم، و اگر دانشی که تفاوت بین آن دو را بدانم. و اگر شما تفاوت بین همین دوتا دعای دو خط اولش رو متوجه بشید، زندگی رو تقریبا میتونم بگم که میتونید برنده این تجربه زندگیتون باشید. متوجهید؟ شما حقیقتا هیچ چیزی رو نمیتونید تغییر بدید، هیچ کس دیگه ای رو، هیچ شخص دیگه ای رو، هیچ چیز دیگه ای رو، هیچ طعم دیگه ای رو، هیچ بوی دیگه ای رو شما نمیتونید حقیقتا تغییر بدید. هیچ چیز رو شما فقط میتونید خودتون رو تغییر بدید. خیلی جالبه که من دوست داشتم توی این ویدیو بیشتر درباره این صحبت کنم که ما چی هستیم. اگرم دقت کرده باشید اول ویدیو گفتم که ما یادمون رفته که چی هستیم. آره، که وصلش کردم به این که شما در برخورد با یک کسی که درگیر و وابستگی به یک شخص، اعتیاد به یک چیز خاصی داره، که اون یادش رفته که میتونه بدون اون زندگی کنه، اون یادش رفته که میتونه مثل این رو من توضیح دادم بهتون. اما خیلی دوست داشتم بیشتر درباره خودمون، ما حقیقتا یادمون رفته چی هستیم و دقیقا خیلی چیزهای ساده و خیلی اون چیزهایی که دقیقا فکرشو نمی کنی به حساب، یعنی جزو حساب کتاب های این جهان هستیه. من دیروز بود که داشتم با یکی از دوستام صحبت میکردم، برگشتم بهش گفتم به نظر من زندگی به اینه که این زندگی ما، این روح ما، این تجربه حقیقی و واقعی که قرار ما اینجا تجربه کنیم و اگر قرار یک پله بالاتری وجود داشته باشه، ما اون پله بالاتر رو بخوایم طی کنیم، اینه که دروغ نگیم، چه میدونم دل کسی رو درد نیاریم، محبت کنیم. برگشت بهم گفت با اینا رو که من 20 سال پیش فهمیدم، من دنبال یه سری چیزای خیلی خاص‌ترم، خیلی عجیب غریب‌تر. دقیقاً با انجام ندادن همین روش‌های ساده، همین استایل‌های ساده زندگی، همین اخلاق خلق و خوهای ساده زندگی که خیلی کلماتش کلیشه‌ای به نظر میرسه، شما اون چیز عجیب غریبه رو میتونید بهش برسید. اون پول عجیب غریبه، اون آرامش عجیب غریب، اون مشاهده های عجیب، اون خوشبختی، اون شادی عجیب غریب رو میتونید در واقع تجربه کنید. هیچ چیز خاص عجیب غریبی وجود نداره، فقط این که ما خیلی بزرگتر از اون چیزی که فکر میکنیم هستیم. ما خیلی حقیقتا میتونیم بهتر از این چیزی که خودمون حتی فکر میکنیم باشیم. اما متاسفانه قانون دنیا اینجوریه که تو در واقع اون چیزی که خودت فکر میکنی، درباره خودت میپنداری، میگی،
صحبت میکنی، چه میدونم تفکر میکنی درباره خودت، وقتی میگن خودتو تجسم، اون چیزی که درباره خودت تصور داری، متاسفانه این قانون دنیاه. اما اینو میتونم بهت بگم که خیلی بزرگتر از اون چیزی هستی که بهش فکر میکنی، میپنداری و خودتو دربارش توصیف میکنی. خیلی دوستتون دارم، امیدوارم تونسته باشم پیام رو توی این ویدیو بهتون داده باشم. عزیز دل.